اسفندیار یکی از اسپکتاکل‌های بهترین اهل ایجاد تئاتر دولتی تجربوی تماشابین جوان با نام محمد جان قاسموف اهورون میباشد که از کارنمایی‌های یکی از قهرمانان شاهنامه شاعری شناخته ابوالقاسم فردوسی قصه می‌کند. همین است که آنها برای مهمانان و اشتراکیان سیمپوزیوم بین‌المللی جغرافیایی تاریخی و فرهنگی شاهنامه فردوسی همین اثر صحنوی را نمایش دادند. زیرا نمایش اسفندیار از اسپکتاکل‌های پربیننده این تئاتر به شمار رفته خیلی جالب و دیدنی است. اسفندیار شاهزاده کیانی در تاریخ اسطوره حماسی جهان بیشتر برای نبرد غم‌انگیزش با رستم شناخته می شود. از همین رویدادها را اسپکتاکل اسفندیار نقل می کند. تاخت و تاز و لشکرکشی های پهلوان رویینتن را. به دوستداران ادبیات و تاریخ معلوم است که در شاهنامه داستان اسفندیار از پرماجراترین داستان‌ها و قصه های بس و شوق‌آور است. نمایش که در این تئاتر سالهای 90 عصر گذشته تولید شده است از جانب کارگردان فردوس قاسموف با دید نو تهیه گردیده سراپا از صحنه‌های جالب و پندآمیز عبارت می باشد. در دایره برگزاری سیمپوزیوم بین‌المللی جغرافیایی تاریخی و فرهنگی شاهنامه فردوسی همچنین در شهر دوشنبه برگزاری همایش‌های سطح بلند و نمایش یک قطار اسپکتاکل‌ها در تئاترهای پایتخت در نظر داشته شده است. سیمپوزیوم تا روز 15 اکتبر ادامه می‌کند. وراهوش در زابلستان بود و چنگی یعنی پور دستان بود.